متن سفرنامه آقای ابراهیم میرزای صحاف‌فاشی تهرانی که ایشون حدود 120 سال قبل مسافرت کردن و نثرشون تقریبا تلگرافی و خیلی خلاصه هست. تاریخ‌هایی که ایشون در سفرنامه ذکر کردن به صورت قمری هست و ما تاریخ‌ها رو به صورت شمسی هم خدمت شما خواهیم گفت. عین متن کتاب رو براتون میخونم و اگر جای نیازی به توضیحات داشت حتما توضیحات هم خدمتتون ارائه خواهد شد. متشکرم. لطفاً با لایکاتون از ما حمایت کنید و اگر این ویدیو براتون جالب بود حتما با دوستانتون به اشتراک بذارید. نظرات خودتون هم به ما اعلام کنید تا ما در ویدیوهای آینده لحاظ کنیم. اگر کتاب یا مطلب مد نظرتون ما رو قابل میدونید تا خدمتون ارائه بدیم حتما توی کامنت ها به ما اطلاع بدید تا در برنامه‌مون قرار بدیم. الله تعالی مسافرتنامه ابراهیم صحاف‌فاشی تهرانی از تاریخ 10 ذی‌حجه 1314 هجری قمری برابر با 22 اردیبهشت 1276 خورشیدی. حرکت از انزلی از دریای کاسپیان به طرف پتروفسکی، بلیت درجه اول. از انزلی الی پتروفسکی معادل 13 تومان و خورده‌ای. این بنده آنچه دیده و شنیده و فهمیدم یومن فیومن می نویسم بدون هیچ گونه اغماض، زیرا که اغلب از هموطنان که مسافرت فرنگ اختیار می کنند چیزی به جز تعریف باز نمی آورند. عار دارند از اینکه بعضی نرخ‌ها را بگویند، لیکن این بنده به جز نرخ همه را می نویسم. از انزلی به طرف فرنگستان عازم شده. وقتی که به کشتی رفتم معلم کشتی 3 نفر انگلیس را در یک اتاق جای داد و مرا تنها در یک اتاق، به خیال اینکه اگر مسلمان دیگری از شهر دیگر به کشتی بیاید در اتاق من جای بدهد. مسافرین انگلیس گمان نمودند که معلم کشتی با من خصوصیت نموده است، یعنی صمیمیت و دوستی نموده. با کمال تعجب و دلتنگی به معلم اظهار داشتند چرا ماها که انگلیس هستیم 3 نفر در یک اتاق بمانیم و او که ایرانی است در یک اتاق تنها بماند. معلم گفت بله، رسم این کشتی چنین است. و زنقحبه خیال میکرد ایرانی جزو بهایم است. باری آزادی کشتی روس بیش از کشتی انگلیس هاست، به این معنی که 1 ساعت قبل از نهار حاضر می کنند اقسام مشروبات و غذاهای سرد متعدد. هر کس به هر شکل و نحوی که میل دارد، خواه ایستادی و خواه نشسته بخورد با کمال آزادی، و بعد هم در سر میز هر کس به هر کجا که میل دارد می نشیند. برعکس کشتی انگلیس که هر کس باید به صندلی مخصوص در سر میز متفقاً بنشینند و ایزن برخیزند. خوراکشان درشتر و مردانه تر از انگلیسی هاست. در بلیت کشتی اسم شخص را نمی نویسند، برعکس کشتی انگلیس ها که اسم را می نویسند و در اکثر بلاد معین می کنند که این مسافر خوراکش به عهده کمپانی است یا شخص خود، زیرا که اغلب مسلمانان یا به طریق صرفه‌جویی یا مذهبی غذای خودشان را صرف می کنند و همچنین هنود که به کلی تمام دنیا را نجس می دانند. حتی آب مشروبشان را از ساحل حمله به کشتی می کنند. به همین جهت مسافرت بعید دریا را هیچ وقت اختیار نمی کنند، یعنی با کشتی مسافت‌های طولانی را طی نمی‌کنند. باری بعد از خوردن غذا قالیچه همراه داشتم. در حضور همان انگلیسی‌ها آورده به معلم کشتی تعارف کردم. خیلی ممنون شد و آتش حسد انگلیس‌ها زیادتر از اول شعله‌ور گردید.
جمعه 11 برابر با 23 اردیبهشت 1276 دریای کاسپیان. امروز در آستارا جهت بارهای تجارتی لنگ بودیم. خبر تازه به جز خوردن و خوابیدن و زکام شدن نبود. این آبادی نصف مال روس و نصف مال ایران است. امشب 2 مسافر روس از لنکران وارد کشتی شدند و در اتاق من جای گرفتند. شب را تا صبح یکی از آنها بلند بلند حرف میزد در خواب و مانع راحتی ما شده بود. به حمدالله صبح رفت و یکی شب بیش مصدع نشد. شنبه 12 برابر با 24 اردیبهشت 1276 دریای کاسپیان. امروز قریب ظهر به بادکوبه رسیدیم. اینجا رسم است که باید مسافرین اسبابهای خود را از کشتی بیرون برده نشان مدیر گمرک بدهند و بعد مراجعت به کشتی نمایند و همچنین هر کس تذکره خود را به صحه روس برساند تا در راه حیران نشود. چون من به جز 2 دست رخت و لباس چیز دیگر نداشتم، هم با قدرت حرف می زدم، زود مرخص شدم. بعد از ظهر کشتی به طرف پتروفسکی عازم شد. یک شنبه 25 اردیبهشت 1276 برابر با 13 ذوالحجه دریای کاسپیان. امروز که میخوام از کشتی بیرون برویم صورت حسابی آورده شد. معلوم شد که 2 وقت شام و نهار یکی به عهده کمپانی یعنی روی پول بلیط است و یکی را پول میگیرند. هر دفعه 3 قران پول مشروب و مزه های سرد قبل از خوراک و هر نوبتی هم 1 ریال قیمت چای را علاهده میگیرند. در روی هم روزی 2 منات که معادل 11 قران باشد مخارج خوراک 1 نفر آدم است. باری نزدیک غروب رسیدیم پتروفسکی. مهمانخانه‌های متعدد کنار راه آهن ساختند. باید تا نصف شب در این مهمانخانه‌ها صبر نمود تا قطار آهن حاضر شده به طرف مسکو عازم شویم. قطار آهن روسیه دوشنبه 14 برابر با 26 اردیبهشت 1276. قیمت بلیط درجه دوم از پتروفسکی الی مسکو 11 تومان پول ایران است. اتاقی که من نشستم در راه آهن درجه دوم است. تا کمر ماهوت فلفل نمکی و نیمکت‌ها فنر دارد. خیلی به راحت میتوان خوابید. 3 ساعت به ظهر مانده قطار آهن عوض شد. یعنی نقل کردیم به قطار دیگر. امروز آنچه رفتیم چمن بود از 2 طرف و هر از 1 ربع ساعت به آبادی خوبی می رسیدیم و این قطار آهن تقریبا ساعتی 15 فرسنگ طی مسافت می نماید. مخارج 1 نفر مسافر در راه آهن برای شام و نهارش روزی 2 منات یعنی 11 قران کفایت می کند. باز امشب گرفتار پیرمردی روسی شدم که در خواب حرف می زد. سه‌شنبه 15 قطار آهن روسیه برابر با 27 اردیبهشت. امروز صبح باز چمن است. این سامان خاکش سیاه و نرم ابداً یک تکه سنگ دیده نمی شود. امروز طرف صبح به شهری رسیدیم که نامش راستو بود و در دامنه کوه واقع شده. شخص کوری جلوی استاسیون برای مسافرین ساز می‌زد. استاسیون همون ایستگاه راه آهنه که واژه فرانسوی است. آهنگ خوش بود. اکثر خانه‌های دهاقین سقفش از همین علف چمن است که پوشش کردند. دریاچه بزرگی دیده شد. گویا مال رودخانه وین باشد. آب شیرین گلالودی دارد. پل‌های بزرگی روی این رودخانه است که قطار آهن عبور می‌کند. رسیدیم به راستو. شهری بزرگ روی دامنه به طرف دریاچه نگاه می‌کند. اینجا که راستو است باز قطار آهن عوض می‌شود. هر چیز کوچکی که در مهمانخانه صرف شود کمتر از 10 شاهی پول ایران نیست ولو لقمه نانی باشد.
چراغ‌های این قطار گاز است. گویا هرچه بالاتر می رویم نرخ گران و سلیقه بیشتر می شود. این سامان ابداً آب جاری ندارد. آبشان مال چاه و آسیابشان بادی است. درخت و باغ دیده نمی شود. دو طرف خط راهن درخت کاشتند. اغلب مثل کوچه باغ است. چهارشنبه 16 برابر با 28 اردیبهشت. قطار آهن روسیه. امروز عصر باید به مسکو برسیم. این همان قطار است که در راستو عوض کردیم. یک سره به مسکو می رود. از پتروفسکی تا کنون همه چمن و زراعت دیده شد. لیکن مردمانش خیلی فقیرند. میگویند به سبب سختی زمستان نمی توانند درخت میوه قرض کنند. فقط امور مردم این سامان به زراعت گندم و جوی و شیر و تخم مرغ می گذرد. و چون جمعیت این سامان بیشتر از زمین است، لحاظا در تقسیم به هر یک کمتر از آنچه می‌خواهد زمین می‌رسد که زراعت نماید. میگویند سبب قرض درختان طرفین خط راه آهن به سبب کولاک است که زمستان می‌شود و مانع از حرکت قطار است. اکثر جاها که درخت قرض نشده است، تخت‌های مشبک مربع دسته دسته کردند از برای زمستان که دو طرف نصب نموده از کولاک محفوظ بماند. بعد از ظهر جنگل کاج دیده شد. نزدیک غروب رسیدیم به مسکو. در کالسکه نشسته مرا بردند به یک مهمانخانه که ابداً زبان انگلیسی و ترکی نمی‌دانستند. به اشاره حرف می‌زدیم. خیلی بد گذشت. دو سه کلمه فرانسه باز به جانم رسید. شهر مسکو شهر خوب و بزرگی است. محل تجارت است. خیابانهایش از سنگ قلبه فرش کردند. کالسکه ها صدا می کند و خیلی ناراحت است. حال رعایای روز اسباب حیرت شد. با این همه زمین معهازا جمعیت باید نوعی باشد که زمین از عهده بر نیاید. اینجا شکر نعمتهای ایران را نمودم. آن آبهای و میوه‌ها در این سامان نیست. پرتقال خشکیده دانه یک قران. عجب این است که اینجاها آدم میل مفرطی پیدا می کند. برای خوردن میوه در ایران ابداً میل نبود. الانسان حریص بما منع. پنجشنبه 17 29 اردیبهشت 1276 مهمانخانه مسکو. امروز که از خواب برخاستم ساعت 5 صبح بود. چون گفته بودند که قطار آهن در ساعت 6 به طرف برلین حرکت می کند. گمان نمودم 6 صبح است. آنچه زنگ زدم احدی جواب نداد. عاقبت یک نفر خواب آلوده آمد که زبان یکدیگر را نمی‌فهمیدیم. ساعت 6 هم نزدیک شد. اوقاتم خیلی تلخ شد. به گمان این که قطار می رود و من به جای می مانم. عاقبت معلوم شد ساعت 6 عصر قطار حرکت می کند و اینجا مردم الی ساعت 10 صبح می خوابند. چون دیشب سر شب خوابیده بودم صبح زود بیدار شدم. حالم مثل محبوسین بود. 2 ساعت کالسکه اجاره نمودم به مبلغ 8 قران که مرا در شهر بگرداند. 2-3 دفعه به سراغ قنصول ایران رفتم. نبود. عاقبت معلوم شد ایران در اینجا قنصول ایرانی ندارد. عمل قنصولگری را به عهده یک نفر روس گذاردند. نشد که بعضی اطلاعات حاصل نمایم. شهر مسکو چندان محل تفریح ندارد. در هر معبر و محفلی مجسمه مسیح و حواریون برپا بود که مردم متصل شمع آورده و روشن می‌کردند. گویا خیلی متعصب باشند. اگرچه در استاسیون ها هم همین حال را دارد. امروز رفتم حمام 2 منات پول حمام دادم. قریب 5 منات پول کالسکه شد. 2 وقت غذا در مهمانخانه خوردم. عصری که خواستم به سمت برلین بروم قریب 6 منات پول مهمانخانه شد که 24 ساعت مانده بودم. عصر به طرف برلین حرکت نمودم.